فرزند ایران و جانفدای میهن. امروز در قلب لندن در هاید پارک کورنر نام‌هایی خونده میشن که جمهوری اسلامی تلاش کرد از حافظه ایران پاک کند. نام‌هایی که هر کدام فرزند ایران بودند و جانفدای میهن. محمود سراجی killed for Islamic Republic for freedom. Ali Akbar Asadpour killed for Islamic Republic for freedom. Amir Hossein Khandouzi killed for Islamic Republic for freedom. Sayyid Hossein Hosseini killed for Islamic Republic for freedom. Sajjad Hosseini Khanbari killed for Islamic Republic for freedom. Yusuf Muhammad Alizadeh killed for Islamic Republic for freedom. برای گرامی داشت روز ملی شیر و خورشید، ایرانیان در ده‌ها شهر جهان از استرالیا تا آمریکای شمالی، اروپا و کانادا گرد هم میان تا پرچم شیر و خورشید رو به مدت 40,000 ثانیه به طور مداوم برافراشته نگه دارند. امین خاتم killed by Islamic Republic for freedom. محمد فرهادی killed by Islamic Republic for freedom. محمد گلی killed by Islamic Republic for freedom. جاوید شاه آینده ایران قسم به خون یاران ایستاده ایم تا پایان. قسم به خون یاران ایستاده ایم تا پایان. قسم به سرمداران ایستاده ایم تا پایان. قسم به سرمداران ایستاده ایم تا پایان. امروز گروه صحنه آزادی همراه با هزاران ایرانی دیگه در سراسر دنیا بخشی از این حرکت جهانی بودند. حرکتی که برای زنده نگه داشتن نام کسانی بود که بهای آزادی رو با جان خودشون پرداختند. روزی ایران آزاد خواهد شد. روزی این نام‌ها در میادین ایران خوانده خواهند شد. اما تا آن روز ما حافظه ملت ایران خواهیم بود. خورشید ایران پرتو افکن بر روی این جهان. یادآور از آن روزگاری کآسود از بند تیغت هر کران در سایت جان می‌فشانیم، از دشمنان جان می‌ستانیم. ما وارث ملک کیانیم، همیشه خواهیم وطن را از دل و جان. یاد کسانی رو زنده نگه می‌داریم که در راه آزادی ایران جان خود را از دست دادن و یک پیام رو تکرار می‌کنیم. اسامی که نامشون خونده میشه قهرمانان تاریخن و ما هرگز فراموششان نمی‌کنیم. به یاد بیش از 40,000 جانی که در راه آزادی ایران از دست رفت. 40,000 نام، 40,000 زندگی، 40,000 داستان ناتمام. امروز وقتی اسامی جاوید نامان رو میشنوی چه احساسی داری؟ Killed by Islamic regime خدیجه بهمنی. اصلا نمیدونم چی بگم. خدیجه علیپور. اصلا نمیدونم چی میگم. فقط دوست دارم واقعا الان به من گفتیم بیا بگو. نمیدونم. یه احساس
بعضیا فقط اسماشون رو میخونن، بعضیا فقط میگن نامبرشون، تعدادشون، ولی مایی که میریم توی داستان این بچه ها میبینیم مادر داشتن، خواهر داشتن، جوون بودن، آرزو داشتن. لیلا یعقوبی انگار عزیز تو از دست دادی، یعنی نمیشناسیمشون، یه کسی از یه جای دیگه، از هر شهری، هر کدومشو که میبینی انگار این پاره تن تو، انگار عشق تو از دست دادی، چون میدونی که واسه ایران رفتن، کاری که ما هم باید میکردیم ولی نکردیم، یعنی نتونستیم بکنیم چون ما هم تبعیدی خارج از کشوریم. واقعا به نظر من فقط ایرانیان که وقتی که میخوندن اسما رو میدم خیلی دارن پشت عینک گریه میکنن، فقط ایرانیه که میتونه درک بکنه این اسما، علی، احمد، یاسر، چه میدونم، آزیتا، هزاران اسم که هر کدومش ما نمیشناسیمشون ولی باهاشون میلیون ها بار گریه کردیم. احساسش خیلی دردناکه. به نظر من این مثل هولوکاسته واسه ایران، هیچ وقت نباید فراموش کنیم و هیچ وقت فراموش نمیشه. ستاره پورسلیم killed by the Islamic Republic for freedom. Sohail Sheikh killed by the Islamic Republic for freedom. Suma Sahrai Darian killed by the Islamic Republic for freedom. قبل از هر چیزی احساس میکنم که اگر تا سالیان سال اینجا وایسیم و این اسامی رو همینطور بخونیم قرار نیست تموم بشه و این بزرگترین واقعیتی که روی سر من انگار یه سطل آب یخی رو میریزن، شوکیه که بیدار میکنه از وقایعی که اتفاق افتاده برای مردممون. ولی مهمتر از همه توی این اسامی منتظر کسایی هستم که شاید یک روز میشناختمشون، شاید کسانی که من نمیدونم چه اتفاقی براشون افتاده ولی میدونم ممکنه آسیب دیده باشن، کسانی که به دست جمهوری اسلامی به قتل رسیدن و جاویدنام شدن. اگر میتونستی یک جمله به یکی از این جاویدنامانمون بگی چی میگفتی؟ سوال خیلی قشنگه. ای کاش من جای تو بودم. پشت هر نام مادری ایستاده که هنوز چشم به راه فرزندشه، پدری ایستاده که هر صبح با عکس فرزندش از خواب بیدار میشه، خواهری ایستاده که هنوز صدای برادر رو به خاطر داره و ملتی که تصمیم گرفته فراموش نکنه. امروز وقتی اسامی جاویدنامان رو میشنوین چه احساسی دارین؟ یک بغضی توی گلوم گیر کرده از اون روزها تا الان. روزی نمیگذره که من اصلا به یادشون نباشم، غیر ممکنه یک روز بگذره که من به یادشون نباشم و خیلی متاسفم که من اونجا نبودم در کنارشون و تنها آرزوم اینه که انتقامشون رو بگیریم. No matter where you are, no matter how far you are, terrorism will reach you. And the Islamic Republic is the mother of terrorism in the world. And they have been exporting their terrorism not only in the neighboring countries, but everywhere in the world. And UK is one of their bases. And still UK government allows them to do that and hasn't proscribed them as a terrorist organization. These names, they were people. They had life. They are not just numbers, remember. And they were all killed by the Islamic Republic while we were all having here our own life and thought everything is good. احساس غرور داریم که همچین مبارزانی، همچین جاویدنامان عزیزی برای کشورمون داریم. از طرفی هم احساس شرم داریم در برابر خانواده این عزیزان و هستیم تا زمانی که داستان و زندگی این افراد جهانی بشه. اگر میتونستین یک جمله به یکی از این جاویدنامان بگین چی بود؟
میتونم بگم که اگر میگیم ایستاده ایم تا پایان، به این جمله پایبند هستیم. ملت ایران به این جمله پایبند هستند و تا زمانی که دنیا مظلومیت و صدای مردم ایران رو بشنوه ایستاده ایم تا پایان. محمد غلامی 19 years old 19 years old teenager got killed by brutal Islamic regime just asking for freedom and basic human rights. Mehdi Jafari, 23 years of age, killed by the Islamic Republic for freedom. Mehdad Kermanjan, 31 years old, killed by the Islamic Republic for freedom. Mehsad Nazari, 20 years of age, killed by the Islamic Republic for freedom. تاریخ به یاد خواهد آورد که در تاریک ترین روزهای ایران مردمانی بودند که عاشقانه برای آزادی از جان خود گذشتند. فرزندان ایران فراموش نمی شوند. 40,000 ثانیه، بیش از 40,000 جاویدنام، یک پرچم، یک ملت، یک شعار. پاینده ایران. جاوید شاه. Ahmad Reza Zamani, 43 years old, killed by the Islamic Republic in Iran for seeking freedom. Ahmad Reza Boyeri, killed by the Islamic Republic in Iran for seeking freedom. Ahmad Reza Emami, 35 years old,